نیست. علت این که چرا باید به پدر و مادر احترام بکنیم، حملته امه کرها و وضعته کرها و حمله و فصاله 30 شهرا. مادر بود که 30 ماه زحمات بارداری و شیردهی و بیداری ها رو و سختی ها رو او کشید. دلیل این که چرا باید به پدر و مادر احترام بکنیم فقط زحمات مادر رو نقل میکنه. معلومه که اصل تو زحمت مادره و از این جهت هستش که مادر هستش که نقشش بسیار پررنگی و احترامش عجیب و غریب. پیغمبر اکرم فرمود حق پدر اینه که ازش اطاعت بکنی، حق الوالد ان تطیعه، این که ازش اطاعت بکنی. و اما حق الوالده، اما حق مادر فهیهات، هیهات که بتونی حقشو به جا بیاری. بعد حضرت فرمود که اگر عمرت به تعداد روزهای عمرت به تعداد ریگهای بیابان و قطرات باران باشه، خدمت به مادرت بکنی، فقط زحمات دوران بارداریش رو نمیتونی جبران بکنی، فقط زحمات دوران بارداری.